امشب باز قصه داریم، قصه های تازه داریم. پیگاه قصه گو میاد، با ساز و با شادی میاد. پیگاه قصه گو میاد، با ساز و با شادی میاد. با ساز و با شادی میاد. سلام بچه ها، شبتون بخیر. امشب میخوام قصه یه ابر کوچولو رو براتون تعریف کنم. بیاین بچه ها با این ابر کوچولو سفر کنیم توی دنیاش. ببینیم که تو دنیای اون چه اتفاقایی میفته و اون قراره چه احساساتی رو تجربه کنه. آماده این؟ یکی بود یکی نبود. زیر گنبد کبود ابر کوچولویی بود که حسابی ماجراجویی رو دوست داشت. همیشه دلش میخواست تنهایی سفر کنه. بچه ها، یه روز ابر کوچولو رو کرد به مادر پدرش و گفت من دیگه میخوام تنهایی برم سفر. دیگه فکر میکنم به اندازه کافی بزرگ شده باشم و بتونم از پس کارهای خودم بر بیام. پدر مادر ابر کوچولو هم وقتی حرف اونو شنیدن خوشحال شدن و بهش اجازه دادن. ابر کوچولو راه افتاد رفت و رفت و رفت تا رسید به دریا. یه مدتی اونجا بود، اما بعدش خسته شد و حوصله‌اش سر رفت. تصمیم گرفت که بره یه جای دیگه. دوباره رفت و رفت و رفت تا رسید به یه جنگل پر از درخت. از اونجا خوشش اومده بود. تصمیم گرفت یه مدت اونجا بمونه. اما بچه ها، بعد از یه مدت حسابی از اونجا هم خسته شد و حوصله‌اش سر رفت. تصمیم گرفت که راه بیفته بره یه جای دیگه پیدا کنه. ابر کوچولو دوباره راه افتاد. رفت و رفت و رفت و رفت تا رسید به یه دشت خیلی بزرگ و پهناور. بچه ها، توی این دشت پر بود از گلای رنگارنگ. قرمز، بنفش، زرد، همه رنگ. اونجا درخت بود، تپه بود، پرنده بود، پروانه بود. اونجا خیلی زیباتر از اون چیزی بود که ابر کوچولو میتونست قبلش تصور کنه. اون خیلی از اونجا خوشش اومده بود. تصمیم گرفت که اونجا بمونه. بچه ها، چند روزی گذشت. ابر کوچولو امیدوار بود که بالاخره با گل و سبزه و درخت و حیوانای توی این دشت دوست بشه. اما انگار هیچ کس متوجه اون نمیشد. هیچ کس بهش توجه نمیکرد. اصلا انگار نمیدیدنش بچه ها. یه روز که حسابی عصبانی شده بود، اومد رفت جلوی خورشید وایساد. آخه میدونید چیه؟ همه گیاها و حیوانای توی اون دشت به خورشید خیلی توجه میکردن. هر روز صبح که بیدار میشدن یه سلام بهش میکردن و بهش لبخند میزدن. اما انگار ابر کوچولو رو نمیدیدن. به خاطر همین ابر کوچولو که حسابی عصبانی شده بود رفت و وایساد جلوی خورشید. همه جا سایه شد. سر و صدای گل و گیاه و حیوونا در اومد. همه حسابی عصبانی شد. بچه‌ها، ابر کوچولو دلش نمیخواست اونا رو عصبانی کنه. اون فقط دلش میخواست اونا ببیننش و باهاش دوست بشن. وقتی که دید اونا خیلی عصبانیان و انگار قضیه برعکس شد، از کنار خورشید اومد کنار. بچه‌ها خیلی ناراحت بود. از خورشید پرسید چرا اینا اینجوری کردن؟ چرا همشون داد زدن؟ خورشید با مهربونی گفت به خاطر اینکه تو جلوی نور منو گرفتی.
اونا برای زندگی کردن، برای ادامه دادن به نور من احتیاج دارن. ابر کوچولو رو کرد به خورشید، گفت پس به چیه من احتیاج دارم؟ چرا به من توجه نمی کنن؟ چرا با من دوست نمیشن؟ خورشید بهش گفت برای اینکه تو برای اینکه هیچی به اونا نشون نمیدی. تو ابری، باید بباری. بارش تو اونا رو سیراب میکنه. اونا خوشحال میشن. اونا برای زندگی به غیر از نور به آبم احتیاج دارن. ابر کوچولو حرفای خورشید رو شنید، اما اصلا بهش توجه نکرد. پیش خودش گفت چی میگه این؟ اصلا فکر نمی کنم این کارم بکنم کسی با من دوست بشه. زمان گذشت. همینجوری زمان و روزها گذشتن تا اینکه یه روز ابر کوچولو دیگه حسابی کلافه شده. هرچی خودشو به این ور و اون در زد تا یک کدوم از این حیوونا و گلا و گیاها توجهشون بهش جلب بشه اصلا جلب نشد. حرف خورشید رو هم به کلی از ذهنش کرده بود بیرون. اون فکر نکرد که ممکنه خورشید درست بگه. پیش خودش فکر کرد نه، خورشیدم نمیدونه. همینجوری یه چند دقیقه از این ور به اون ور رفت تا اینکه خسته شد. بچه‌ها یه چیز گنده تو گلوش حس می‌کرد که انگار همینجوری هی داشت بزرگتر می‌شد. ابر کوچولو نمیدونست این چیه، اما همش فکر می‌کرد چشاش داره پر اشک میشه، انگار دلش میخواد گریه کنه. چیزی نگذشت که نتونست در مقابل اون چیز بزرگ توی گلوش مقاومت کنه و بغضش ترکید و شروع کرد از شدت ناراحتی به گریه کردن. حالا گریه کن، کی نکن. بچه‌ها اون چند دقیقه همینجور گریه کرد تا از گریه و ناراحتی خوابش بود. نمیدونست که چقدر خوابش برده، چقدر وقت خواب بود. اما وقتی بیدار شد همه گیاها، حیوونا و چمنا و درختا و گلا همشون رو کردن به ابر و ازش تشکر کردن. اونا بهش گفتن که خیلی خوشحالن از اینکه اون اومده اینجا. ابر کوچولو اول متوجه نشد که چه اتفاقی افتاده. اونا چرا دارن ازش تشکر میکنن؟ اما بعد از چند دقیقه بالاخره فهمید. اون با گریه‌هاش باریده بود به تمام دشت. اونا رو همه رو سیراب کرده بود. گیاها خوشحال بودن از اینکه سیراب شدن. حیوونا هم خوشحال شدن از اینکه گل و گیاه و درختاشون حالا دوباره سبز و سبزتر و قشنگتر میشن و اونا میتونن کنارشون زندگی خیلی خوبی داشته باشن. بچه همون موقع بود که ابر کوچولو دینگ یهو یاد حرف خورشید افتاد. خورشید بهش گفته بود که تو اگه بباری اونا توجهشون به تو جلب میشه. خلاصه ابر کوچولو رفت از خورشید قدردانی و تشکر کرد. از اون روز به بعد هم تصمیم گرفت هر از چندگاهی دور بزنه توی دشت و به جاهای مختلف دشت بباره. اما این بار نه با گریه و ناراحتی، با خوشحالی و شادی. خلاصه بچه ها ابر از اون روز به بعد توی اون دشت در کنار خورشید و چمنا و درخت‌ها و گلا و حشره‌ها و حیوانای اون دشت زندگی کرد و خوشحال بود. خب قصه ما به سر رسید. ابرمون به آرزوش رسید.
حالا چشماتون رو ببندین که میخوام براتون لالایی بخونم. لالایی کن بخواب، خوابت قشنگه، گل مهتاب شبا هزار تا رنگه، یه وقت بیدار نشی از خواب قصه، یه وقت پا نذاری تو شهر قصه، لالایی کن، لالایی کن، مامان تنهات نمیذاره، دوست داره، دوست داره، میشینه پای گهواره. شب بخیر.